سلام، خوبین؟ امروز اومدم روستای کاظم آباد، یه اقامتگاه بومگردی خیلی قشنگ اینجا هست. یک هنرمندی هم اینجا هستن که ترک بافی میکنن، یکی از هنرهای اصیل بیرجندی که حالا بریم هم هنرشون رو ببینیم، هم این اقامتگاه رو ببینیم و ببینیم که به چه صورت هست. ببینید که برفی هم هست، از تو این جاده های اینجوری صعب العبور اومدیم. ببینید این اقامتگاه چه سلام، خوبه؟ سلامتین، قربون شما. ببینید چه منظره زیبایی داره. به چه قشنگ شده. برف آمده اینجا اصلا از این درک وارد اینجا میشه یه جهانی دیگه، بهشتیه برای خودش. بله دقیقا. اینجا هم دفتر کار آقای فروتن هست. ببینید پروانه لوح تقدیر، ماشاءالله هزار ماشاءالله کم ندارن. یه عالمه لوح سپاس و اینا و یه عالمه لوح تقدیری که نگرفتن یا اینجا نذاشتن. نه هست دیگه، نذاشتیم دیگه. اون اقامتگاهی که اون سمت هم میبینید هست که چند تا اتاق داره. از این طرف هم که این اقامتگاهی هم که اینجا هم میبینید اینجا هم هست که میتونید تشریف بیارید اینجا. چوبایی که باید سبد رو درست میکنیم اینا، ولی تو کو خیلی توی ارتفاعاته. حالا اینا برای نمونه آوردم اینجا که کسایی که دوست دارن خود درختش هم ببینن مواد اولیه‌اش چجوریه، از نزدیک میتونن ببینن. این درختیه که باهاش همون به حساب ترک بافی و چوباش از این درخت، از این بوتا چیز میکنن. درسته؟ بوته است یا درخته؟ درخت گس چیه؟ درخت بید قرمز. درخت بید قرمز هست. محصولات کاظم آباد عمده‌اش قرمزه. زرشک که اونجا هست قرمزه، عناب که اینا هست قرمزه. بله. چوب صنایع دستیشه که قرمزه. حالا بعضیا میگن پرسپولیسی، ولی نه، خود محصولات اینطوریه. طبیعتی کار کرد. آره طبیعت اینجا پرسپولیسی بوده. آره. حالا اینجا چون هنوز محله پایینی کار هست، یه خورده خاکی و مسئله ساختمانی و اینجور چیزا هم هست که من دارم اینجا کار میکنم. هنوز یه مقداری از کار هنوز مونده، ولی تا موقعی که شما عزیزان تشریف بیارید اینجا تکمیل شده دیگه. یه درصد کمی که الان اینجا دارم همین نردارا درست. نگاه کنید یه اتاق حالت این آشپزخونه شه. درسته؟ که درنده میشه فعلا آشپزخونه که می‌بینید اون کبابپز و حالا بقیه وسایلاش هم تا همین یک ماه دیگه آماده میشه. این اتاق سنتی مونه که کرسی میخوره. بله می‌بینید اینجا هم کرسی میخوره، بخاری آتشی داره. بله به این صورت. اینا سویت کامله. آره اینجا این اتاقا ظرفشو و گاز تکشله و سرویس حمام دستشویی و بخاری گازی و این چیزا همه چی تکمیل داره دیگه. یه حالت یه سویت کوچک برای یه خانواده.
بعد این اتاق VIP ما به حساب بزرگمونه که پذیرایی در واقع محسوب میشه. صد درصد به دست خودم ساخته شده. هیچ نیروی کسی دیگه در اینجا کار نکرده. از نقشه، طراحی، اجرا، گچبری، تاسیسات، برق کشی، لوله کشی، آب، کابینت، در کار خودم درست کردم اینجا. زنده باشه. خشفش، نرده ها، رسمی بندی های سنتی، کلا یعنی کل مجموعه کاظم آباد همه چی طراحی، اجرا، کار، همه چی از 0 تا 100 کار خودمه. همون قیچی رو بردارید، از هر جا میتونید برید بالا. با این قیچی اول چاقه های همین بید قرمز رو میچینن، بعد باش سبد و مثلا ظروف و وسایل دیگه حالا درست میکنن. خب حالا شما اینا که مثلا ریستره از اینجا میچینیم. اینا که ریستره، ولی درشتار میخوام بذارم که قلمه بشه برای سال بعد. فقط ریزا. حالا شما میخواد بچینی الان از این بعد اون دیگه ها. از اینجا بگیرید، از اینجا پلم بگیری بچین. منو نگاه کنید، فرق چیزایی که من جمع کردم با کاری که آقای فروتن جمع کرده. میگن کار نیکو کردن از پر کردن است، درسته آقای فروتن؟ دیگه آره، هر کسی هم بار اول نمیتونه جا ندیده کاری انجام بده. نیاز به آموزش، نیاز به اطلاعات در مورد اون کار داره. بله. نگاه کنید الان با همینا، حالا یه چاقون بده که بره بافت. الان با اینا این سبدهای خوشگل رو درست میکنن. ببینید اینجاش هم یه حالت مدل در آوردن. اینا چیزایی هست که هنرهایی هست از چند هزار سال پیش توی این منطقه مردم از اینا با اینا ظرف و ظروف درست میکردن. یه چیزایی هم هست که عمریه، 100 بارم اینجوری از دستتون بیفته نمیشکنه، خراب نمیشه، رنگ و روش نمیره. و اصالت این منطقه با همیناست. مثلا این سینی پذیرایی به عنوان مثلا سینی پذیرایی میشه ازش استفاده کرد که خیلی قشنگ میشه برای اقامتگاه‌های بومگردی، مخصوصا یه حالت سنتی داره، خیلی حس خوبی بهش میده. مثلا این فکر میکنم ظرف میوه هست، سبد میوه هست، ظرف میوه هست. اون میوه، اینا آجیل، بله، بعد اینا سبزی، بله. یا مثلا حالت پیش دستی هم، پیش دستی میوه خوری، شیرینی خوری، یا هم که مثلا سبزی خوری. اینا هم که جنبه دو، این هم که تر پرچم زدن، بله. سبزی. بعد اینا رو آقای فروتن یه قیمت هم بگین حدوداً، مثلا اینا چه قیمت هستش؟ مثلا الان این سبد میوه چه قیمت هست؟ این سبدهای میوه در حال حاضر من میفروشیم اونا رو 80 اینا رو 25، اینا رو 50،
الان این 80 تومن نزدیک $2، این سبد میوه این هم مثلا نزدیک $1 تقریبا قیمتشون هستش. اینا هم که حالت قندونه نه؟ اونا هم همون آجیر کوچیک‌تر قندون. آره. این چه قیمته مثلا؟ اون 25,000 تومن. خیلی هم عالی. ببینید اینا هم حالت مثلا گلدون درست کردن داخلش، میتونید گل بذارید، خیلی هم قشنگ. بریم ببینیم آقای فروتن زحمت میکشن اینا رو چجوری. حالا اینا بعد از اینی که میچینیم باز میایم تفکیک میکنیم، مثلا اندازه هاشون. بله. آره جدا میکنیم برای محصولی که میخوایم درست کنیم. مثلا اون درشتا رو این چیزای بزرگتر درست میکنیم، اون ریزا رو اون باز این گلدونا به چیزای ریزتر. مثلا اینو نگاه کنید با شاخه های بزرگتر درست کردن، ببینید چقدر ضخامت داره، همه هم یک دسته، همه تقریبا ضخامت ها یک اندازه. آقای فروتن قبلش تفکیک کرده و چیز کرده. این حالت چیه؟ اون کاربردی که از قدیم اینجا داشته برای بادام و گردو و سنجد و عناب و این چیزا رو نگهداری میکردن که موشا و حیوانات دیگه هم بهش نفوذ نکنه و خراب هم نشه. یعنی داخلشون هواکش داشته، خراب محصول هم خراب نمیشده داخلش و حیوانات دیگه هم بهش سرش هم پلم میکردن دیگه. دیگه راحت 2 سال 3 سال هرچی میبوده داخلش کفه کم نمیزده که مثلا تو ظرف پلاستیکی و اینجور چیزا باشه زود خراب میشه. بله. خب اینا الان بعضیاش کوتاه بلنده، اشکال نداره؟ نه یه ذره اشکال نداره. نه اونا تو باف که مشکل نداره. حالا ما به اندازه یه ظرف کوچیک جدا کنیم که وقتتون زیاد گرفته نشه. زنده باشین، دست شما در نکنه. بعد در همین حین که اینا رو دارین چیز میکنین، در مورد اقامتگاه هم یه توضیح میدین که چجوری هزینه ها چجوریه، مثلا برای کسی که بخواد بیاد چند شب میتونه بمونه. بیشتر هدف اصلی من از ایجاد اقامتگاه، یعنی کلا کاری که من در طول 40 سال گذشته انجام دادم، هدف من تا حالا پول نبوده. زنده بود. توی تمام امامزاده ها طرح توسعه رو کار کردم با 50% زیر فی بازار. توی میراث فرهنگی ساختمان های سنتی تاریخی رو مرمت کردم با 50% 30% زیر قیمت که بوده رایج چی بوده، فقط برای اینکه این آثار حفظ بشه بمونه و بیشتر یه کار بیشتری بشه. غذا مثلا اینا هم میتونن یا خودشون باید بیارن یا اینجا درست میکنه؟ اقامتگاه ما از اقامتگاه هایی هست که هم افراد بومی یا نزدیک منطقه که میان که خودشون میخوان برای خودشون خوراکی بیارن که نظر هزینه‌ای براشون پایین‌تر در بیاد و مرغوم به صرفه باشه، یا خانوادهشون زیادتره براشون مقدور نیست که غذا تهیه کنن، هزینه بالا میشه. به هر حال اومدن یه روز تفریح، یه هزینه پول کمتری دارن، میخوان هزینه کمتری کنن. آشپزخونه با وسایل اگر این اتاقا باشن در اختیارشون هست، خودشون برای خودشون درست میکنن. اون اتاق هم که دیگه همه چی داشت مجهز بود. اما افرادی اگه بیان که مثلا از جاهای دیگه یا از همشهریای خودمون که خواسته باشن که از غذاهای ما استفاده کنن، انواع غذاهای بومی محلی منطقه براشون دوست داشتن پخت میشه. انواع غذاهایی که توی رستوران‌های دیگه صرف میشن اینجا چی میشه، ولی باید موقع رزرو غذاشون هم سفارش بدن چون اینجا آشپزخونه دائمی نداریم. ما بر اساس میمانی که پذیرش کردیم و نوع غذایی که سفارش دادن خرید میکنیم، یا محصولاتی تازه‌ای که خودمون داریم یا هم از روستا، یا اگر مثلا چیزای دیگه بود که قرار بود از شهر تهیه بشه تهیه میکنیم و به همه اندازه غذا رو براشون آماده میکنیم. کاملا در اختیار خودشونن و مدت زمانی که خواسته باشن بمونن، هر چی دوست داشتن دیگه ما که خوشحال میشیم، هر چی بیشتر بهتر. هم تنها نیستیم، هم صفحه اقتصادی برای خودمون، اتاقمون خالی نیست. بعد از نظر هزینه‌ای هم راه میایم با مشتری. من توی این کار ترکیب بافی، این کار ترکیب بافی توی منطقه ما حدود 30-35 سال دیگه داشت به فراموشی سپرده میشد و از بین میرفت. تصمیم گرفتم که دوباره مثلا این هنر رو احیا کنم
و اومدم یه سری از مردم بومی رو تشویق کردم و گفتم محصولاتتون رو میخرم. محصولاتتون رو خریدم با قیمتی که خود مثلا کار داره مصوب به خودم و قیمتی که خریدم باز فروختم چون اونا ضرر نکنن، تشویق بشن و بیان توی این کار. من توی کار سبد بافی توی این 5 سالی که الان مجدد استارتر رو زدم و کار کردم 200 نفر رو به صورت رایگان آموزش دادم. تقریبا حدودا چند نفرشون الان هنوز دارن کار میکنن و کسب درآمد میکنن؟ از 200 نفر 70-80 نفرشون الان دارن کار میکنن. مواد اولیه بر سر خشکسالی و کرم خرات و استفاده نشدن از بین رفته و خیلی هم جاهای مختلف رفتم و با قوانینایی که هست متاسفانه اجازه نمیدن که گسترشش بدیم و نهال از این نهالاشون بعضیاشون بکاریم و درنده بتونن مردم ازش استفاده کنن. امیدواریم که حالا مسئولین هم یه فکر بردارن این هنرهای سنتی قدیمی از بین نره، چون قبول دارین آقای فروتن هویت ما همینای دیگه. آره همین هنرهای دستی، فرش، گلیم، اینجور چیزا هویت مثلا این منطقه خراسان جنوبی هست. حالا قبلا موسیقی هم بود، الان که دیگه به اون صورت اون موسیقی هم کسی ادامه نداده، فیلمی هم نمیتونه ادامه بده. ما خیلی از اقامتگاه دیدیم که دف میزنن اونجا رفتن مردم میزنن رفتن پلم کردن. یه سری باز تندروی هستن که باز مخالفن، باز مثلا حتی موسیقی سنتی همون چیزا رو میگن شما حقی که استفاده کنید ندارید. من یه پدر بزرگ داشتم خدا رحمت کنه، خیلی چیزا ازش یاد گرفتم. به من میگفت که بابا جان گهی با خدا باش، گهی با رسول، گهی با ادا باش، گهی با اصول. نمیتونی همیشه بری راز نیاز کنی نماز بخونی، نمیتونی مثلا همیشه بری تو روزها گریه کنی، نمیتونی همیشه بری برقصی تو کاوارها و عرق و مشروبات و چیزای دیگه بخوری. پس همه چی رو تو تعادلش میتونی داشته باشی. میتونی دور هم جمع شدید یه به قول ما دایره بزنید، یه شعری بخونید، یه شب نشینی برید تو کرسی بشینید داستانی صحبت کنید، مثلا خاطره بگید و شاد باشید. و موقعی که نماز هم هست نماز رو بخونید، موقعی که مناسبت های مذهبی هم هست در اون هم شرکت داشته باشید. زنده باشین، خدا واقعا نگهدارتون باشه. انشالله این کارهایی که کردیم مطمئن باشین آقای فروتن باز خدا خیلی عوام داشته. یعنی من شما دست من به هر کاری زدم خدا اینقدر از من که حالا درسته که کسی دیگه از من حمایت نکرده پشتوانی نداشتم، ولی خدا اینقدر همراهم بوده که دست به هر کاری زدم نفر اول شدم. زنده باشی. یعنی من الان توی ترک بافی که اومدم تو طرحهای چیزایی که زدم هیچ کس نزده. توی گچبوری رفتم، گچبوری کلاسیک، هیچ شخصی مثلا اون کارهای بناهایی که من چی میکردم تو استان نبوده که میرفتن از آستان قدس یا از اصفهان یا جاهای دیگه می آوردن که مثلا کارا رو انجام میدادن. خب اینی که تقریبا آخراش آره؟ آره دیگه اینو برای یه سر برای سبدا گفتم بشه که دیگه زیاد وقت گرفته نشه. آها یه دونه در داره آقای فروتن درست میکنه که به همین در این مثلا سبدا بشه، مثلا اینجوری در بشه برای اینا. ما به نوعی کودک کار محسوب میشیم. از سن 6 سالگی رفتیم سراغ کارهای مختلف، قالی بافی و سبد بافی و دستکش و جراب بافی و کلاه بافی. از خانوما خواهر داشتن میبافتن، علاقه داشتن یاد گرفتن. من جاق دوزی و نمیدونم یه چیزا رو تا سن 10 سالگی یاد گرفتم. و بعد از اون تو 12 سالگی رفتم شهر تو مال کارهای گچبوری و کابینه سازی و نجاری و کارهای اینجور چیزا فنی رفتم به صورت تنها. یعنی من خودم اونجا شما الان شما یه بچه 12 ساله رو هم بفرستید یه شهر دیگه
بگید برو اونجا کار کن، کراخونه هم بده، خرجت هم در بیار، نون غذات هم خودت درست کن و زندگی کن. چون بابام مریض بوده و مادرم هم توانش نبوده که مثلا همکاری همراهی کنه. فقط گفتن آقا ما فقط تنها همتی که میتونیم برات بکنیم در اختیار خودت، هر کاری میخوای انجام بده، مثلا بهت کار ندن بیا کمک ما کن، برو حالا کار دیگه، هنری چیز دیگه میخوای یاد بگیری برو یاد بگیر، ولی ما نمیتونیم بهت کمک کنیم. با همه چیز تا دوران که دیگه رفتم خدمت سربازی. بعد خدمت تا اون دوره که فقط من آموزش میدیدم و چیزهای مختلف رو یاد میگرفتم. بعد از خدمت سربازی اومدم دیگه به صورت چیزی دیگه مشغول به کار شدم تو کار گچکاری و گچبری کلاسیک و دیگه کارهای دیگه ساختمانی. این دربی که ساخته شد از سافتایی که با هم چندیم و قرمز خوش رنگ، خیلی هم چقدر زیبا. حالا یه دونه روی یکی از این ظرفا فکر کنم برای این خوب باشه، برای این که برای همون هم خوبه. به زنده باشه. خدا نگهدارتون باشه که این هنر رو زنده نگه داشتید، کار میکنید. نگاه کنید با قول ما با سیخ با چه چیزایی آدم بیاد مثلا همچین ظرفایی رو درست میکنه به این خوشگلی. 10 بارم 1000 بارم از دستتون بیفته نمیشکنه. نه دیگه عمرش هم اگه که مراقبت کنن بیش از 100 سال عمر میکنه. شما زحمت کشیدین، همه را اومدید، لطف کردید، خیلی خوشحال شدیم. دوست داشتیم، استفاده کردیم. ما را به دوستان و آشنایتون معرفی کنید. هر زمانی که خودتون هم دوست داشتید بیاد قدمتون بالای چشم. این باغ و اینجا متعلق به خودتونه. دستتون در نکنه. خوشحال میشیم که بتونیم یه خدمتی رو برای همشهریمون انجام بدیم. خواهش میکنم زنده باشین، دستتون در نکنه. خواهش میکنیم. خداحافظ. ما میریم با رضای فروتن خداحافظی میکنیم. برگردیم بریم بیرجن. خداحافظ.